السلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدین به کانال ما امروز از کبچاک چی تیار میکنیم؟ کدوچه زپیکانکا تیار میکنیم. در دخوفکا میپزیم. کبچاک رو همسایه آورد، با این شب یک کدو کلان آورد است که یگان چی پز میخوریم گفته همین یک پزیم و همسایه بتیم. در اینجا یک دانه سبزی، کارتوشکا، پیاز، بعد نمک، مرچ، دو دانه تخم علش میکنیم. در اینجا پریپروا رو انداختیم، کمتر نمک میزنیم موافق تب. بعد دمی سه چیزناک را از وی میگذرانم و زیر از ترک تراشه تخم مچه انداختگی یک جای میکنیم و لیست پا میکنیم و زیر. در اینجا کمتر اکگمی 4 قاشق داریم آرد چاشیدیم، یا آرد یا مانی کروپه من تمام شده است، آرد پای کرده. من همین کدو رو دوستان عزیز همسایه عروسم آورد شب کبچاک دادگی بود، با همین رو آورد است که یگان چی پز میخوریم گفته کمترک از همین هست. در این تیار کردگی همون چی میکنیم؟ از سیارکا میگذارانم علش میکنیم. کدوهای رسی هم قد سختی بودن که با یک عذاب شکستنی کدو رو نیز یک جا کردیم. باز آرد میریزیم و چی میکنیم؟ آبش برامد خمیر میکنیم. من در اینجا به حضور سرخه کردم بالاش که در ناش پزد گفته. باز این رو به طبق چپه میکنیم. من چپه کردیم، تیار شد خوراکی ما. خوراکی ما تیار شد دوستان عزیز. با هم خیلی خورپشتک های هم پختیم. رحمت برای دقت.